با شوکیت شده I know we are upset and then I hear Samira. سلام علیکم، احوال شما؟ چرا جیغ میزنم؟ سلام علیکم، احوال شما؟ خوش اومدید، سال نوتون مبارک باشه. من فکر میکنم که نه دیگه، دومین ویدیو سال 1402، ولی اولین ویدیویی که تو سال 1402 ضبط کردم این، و خیلی خوشحالم که دوباره کنارتونم. میدونی چرا خوشحالم؟ واسه اینکه نمیزنید اون خار مادر رو، تو نمیزنید اون خار مادر رو، نمیزنید اون بیست صاحب اونجا که بزن ببینیم 1402 فول آف ویدیو، فول آف ویدیو. ایمان کو رفته دنبال زدنهای دیگه. نه نه رفته. چیه سوال پرسی؟ سوالتو بپرس، الان فقط دکمه رو بزن. ایمان رفته کنسرت و فردا برمیگرده. یه لیست تهیه کردیم از ویدیوهایی که باید بگیریم، کارهایی که باید بکنیم، و خیلی زیاده. هم موزیک داریم، ریاکت داریم، ویدیو داریم، فان داریم، هم همه چی، و خیلی فشرده و پرکاریم. ریشام صافه، خیلی پرکاره و قراره خیلی کاری بالا انجام بدیم. امروز اومدم با یه ویدیو باحال، اصلا مخصوصا قفلی زده بودم که این ویدیو رو واسهتون ضبط کنم. دروغ 13 چیه؟ دروغی که باعث ناراحتی دیگران نشه، باعث آزرده خاطری دیگران نشه، خیلی با کلاس باشه و برای فان باشه. اما من حدود 8-9 تا اسکرین شات از دروغ 13 بعضیا گرفتم، که البته یه سریشو دوستان بهم دادن، بهشون گفتم که دروغ 13 عجیبی نیست واسم بفرستین، و اینام همشون تایید شده. اینکه فرداش استوری گذاشتم و گفتم دروغ 13، این چه دروغ 13 داری میگی؟ این چیه؟ این چه داری میگی؟ خلاصه که اینا رو گردآوری کردیم، یه 7-8 تا با هم دیگه نگاه میکنیم. البته دروغایی از جمله ازدواج کردم، هیچی، بله گفتم، فلان گفتم، مهاجرت کردم. کوفت از به من چه؟ به درک ازدواج کردید. مرده. وای خیلی حالم بده. خدا یه ازدواج کرده، من سینگل بگور موندم، عشقم بخواد به درک. خب به درک، اینو واقعی دروغ 13 نگی هیچ مهم نیست. اصلا بهتر برو سراغ یکی دست از سر ما برداری. بزن نفسم بالا نمیاد. خلاصه که این دروغ یا ولی از این دروغ‌های ازدواجی و فلان مهاجرت رو بیزن، یه دروغ ازدواجی بود که من داشتم جر می‌خوردم و همه تونم در جریان هستین. استوری فاطمه و ایمان که اونجا چیزایی که تو اینجا الان دارم، اینجاست کجاست تدوین کجا گذاشتم، اینجا داری مشاهده میکنید. فاطمه یه استوری گذاشت و نوشت اسد یس، و اون گلا دقیقاً سر سفره هفتین سارا بود. ایمانو تک کرد، ایمانم استوری گذاشت چی سد یس دستم. یه خیلی حرکت داغونی بود. و اینکه من متعجبم از شما، چرا گفتین مبارک باشه؟ اصلا شما میدونی تو کنار تیمه، چی مبارک باشه؟ مبارک باشه ایمان. دوستای نزدیک من به من پیام دارن چرا ما نگفتی؟ حتی اونا دیگه که دوست نزدیک نخواهند بود دیگه، با این وضعی که من نمیشناسم، با گمشو هستن. ولی چرا هستن؟ یعنی ایمان و فاطمه، بله بچه دروغ 13 بود، و انقدر ما خندیدنش میمردیم. حتی من قرار بود که با کوچه رو یکس بذارم بیایم که سر تو محضر در انتظار عروس تومات ولش کرد. گفتم انقدر پیام به ایمان دادیم، به من، به سارا، به محمد، ایمان و فاطمه که به کنار میلیون ها پیام، ماها هزار تا پیام، که چرا نگفتی؟ و تبریک میگم، ای وای یه سریام که شکایت کرد، وای خدایا چرا نگفتی؟ بلاک همه چی. و ایمان نزدیک به 300 نفر آنفالو کردن. خب این که دروغ مشخصیه که همه دارن میذارن استوری ازدواج اینا دیگه، ساده ترین استوری دیگه. حالا ایمان و فاطمهش خیلی جذاب بود، خودم قبول دارم، ولی آره دیگه چی آنفالو کردی؟ ولی خیلی خوب دیگه، خودم خیلی خندیدم. بریم سراغ استوری بعدی و ببینیم چه فاجعه‌ای، چه فاضلابایی تحویل من دادن. این چیه؟ بچه ها کمک، برادرم رو دیشب تو خیابون دزدیدن، امروز آدم رباها زنگ زدن میگن 15 میلیارد میخوایم که آزادش کنیم. بعد از چیه؟ دارین گریه دارین دیوونه میشیم. لطفا هر کس در توانش هست این استوری ریپلای کنه که بهش بگم چجوری کمک کنه. گریه. دروغ 13ته اسکل، هر کی هستی؟ این دروغ 13ه. الان داداش تو مثلا جزء افراد اون نهایتش داره نشسته داره یه کاری پای لپتاپ میکنه، 15 میلیارد واسه آزاد کردن اون. بعد چه دروغ 13؟ خیلی تابلو نیست، مسخره شد. یا شاید دوستات باور کنن، احتمالاً یه عالم پی ام داره کمک، منظور کمک مالیه، یا بهشون بگی دروغ 13. ها دروغ بود. خب مثلا اینا یکی از سلطان خانواده‌ات که سنش پیره تو اینستا باشه نیا کنه که سکته میکنه که یعنی واقعا یه ذره انقدر مثلا خلاقیت نیست که، ولی خیلی مسخره است واقعا. چی بگم؟ بریم سراغ بعدی. آقا این چیه؟ متاسفانه صاحب این پیج امروز به کما رفتن.
خب طول از سگ الان دست تو چیکار میکنه؟ اصلا قفل گوشه چجوری باز کردی؟ وارد اینستاگرام چجوری شد؟ دست تو چیکار؟ من پسرعمه ایشون هستم. من چون خونده بودم دارم میگم. پیجشون دست من، لطفاً برای سلامتی فلان جان دعا کنید. من این فلان رو خط میزنم. الان من توی اینستاگرام پیجش برداشتی گفتی رفته کما که اون آقا پسره مثلا ببینه بگه وای عشق وای این دختر رفت کما بهش پی ام بدم. گیم بزن به دهن اون پسره که بخواد به تو پی ام بده بگه وای چرا اینجوری شدی؟ کراش اینجوری جذب نمیشه عشقم. قربونش خیلی ماهیت بشم کراش اینجوری جذب نمیشه با دروغ سیز. بعد بگه ها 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 دروغ سیز، آخه این چه دروغیه بابا؟ خب این یه سری دوتا شاید باور کنند این چیه. برای سلامتیش دعا کنی که بهوش بیاد دوباره برادرتون با دستای خودش استوری بذاره. مرسی، قربونت برم خانم خوشگل. ان شاءالله که همیشه استوری بذاریم ما بی بهره نمونیم. خیلی نیازمند استوریای شما هستین، نیازمند این که مثلا دارین قلیون میکشیم بلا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 ل
حتما استوری گذاشتی. وای دروغ 13 من حالم خوبه، مرسی که حالم پرسیدین. دو نفر بهت پی ام دادن، یکی رفیقت گفته خاک دوست دارم، یکی گفته ها دروغ 13. عمرن سه نفر، دو نفر بیشتر بهت پی ام ندادن. بعد منتظر اینکه کراشت ریپلای کنه. چیه این زن؟ چیه اصلا؟ یعنی چی؟ ایران دیگه، ایران یه خراب شده، ایران هم بگم. انقدر خلاقیت به خدا بد نیست. امروز بالاخره بعد از داستان‌های عاشقانه و اتفاقات سخت، من و علیرضا از هم جدا شدیم و تصمیم گرفتیم هر کدوم راه خودمون رو بریم. بچه رو هم گذاشتیم که خودش تصمیم بگیره با کی بمونه. خوشحالیم که عاقلانه تصمیم گرفتیم. سه تا قلب بنفش، خودش و علیرضا و بچه‌ش. بعد میخوای فردا هم استوری، یعنی امروز هم استوری گذاشتی که دروغ 13 ما عاشق همین، چطوری میتونیم؟ دقیقاً دو روز یه اتفاق میفته. همین که شوی کسی که اینقدر عشق و عاشقیشو ول میده واسه اینستاگرام، هر چیزی آدم میتونه انجام بده، ولی وقتی داخل اینستاگرام یه چیز میذاری مردان حق دارن نظر بدن. و وقتی شما انقدر میای شو میکنی فلان و فلان و فلان، مطمئن باش اتفاقات خوبی نمیاد. ان که همیشه تو سلامت باشی. این چیه؟ ما که اصلا این حرفا رو نداریم. ما اصلا ما عشق و عاشقمون در آسمان ها و در زمین نوشته شده، فرشته ها عقد ما را خواندن. ایده قشنگ استوریتون، چه دروغ 13 قشنگی، چقدر جذاب بود، آفرین، خیلی لذت بردم، دستون درد نکنه. بابا جمع کن فاضلاب را افتاد، جمع کن. امروز برای اولین بار برای شوهرم کاستوم پوشیدم، حسابی ذوق کرد. خبر چقدر بی‌تربیت. خب نه، بذار دروغش میشه که اولین بار، یعنی چندمین بار رو پوشیدی؟ اصلا شوهر داری؟ چیش دروغه این الان؟ اصلا چرا باید عنوان شه؟ اون زیرو نوشته هشتگ اپریل فول میخواسته بنویسه، نوشته آوریل فول به جای پی وی گذاشته. فارسی شنیده میاد که یکی آوریل دار همون آف وی گذاشته، دقت نکرده هشتگ هم نیمه نوشته آوریل فول با یه چشمک. یعنی آره، این شاید سومین بار. خاک تو سرت، خاک تو سرت، با این اسم کلوز فرند میذاشتی، حداقل پابلیک گذاشتی. آفرین آفرین، برو برای شوهرت بپرس، برو قربونت برم، برو آوریل فول هم بهش بگو. مواظب باشی تو آوریل شخوش دروغ نگی، یا همیشه تو چت کروگر یا نیکلبک متالیکا بهش دروغ بگو، تو آوریل دروغ نگو. بده جد دلار وارد کانال 90 تومن شد، بر باعث و بانیش لعنت. یه مشکلی که وجود داره، چرا با این داستان شوخی میکنید؟ این فاجعه کشور ما، این اتفاق بعد شوخی کردن داره، 90 تومن شد، وارد 90 تومن هم میشه، بدبختر هم میشه. این راهشه اصلا. من این خیلی ناراحت شدم. اصلا بی خود میکنی، بی جا میکنی راجع این مسائل شوخی میکنید. میدونید چقدر آدم از جمله خود ماها چقدر مشکل برخوریم با این داستان؟ بی خود میکنی. دروغ 13 این دروغ بزنه تو کمر هر اتفاقی میخواد بیفته. اصلا اینو من روک میگم، نفرین و لعنشم برای تو. باعث و بانی چه؟ قطعا لعنت، ولی قطعا شما بی خود میکنی که همین چیز مینویسی. من خیلی ناراحت شدم و با این دروغا کلا مشکل دارم. دروغایی که با احساسات و اتفاقات اخیر در میونه بی خود میکنین باش دروغ میکنین. دو تا دیگه هم دروغ دیدم که اصلا اصلاشون به جواب دادم، ولش کن. ولی اینا واقعا مسخره است، اصلا کار درست نیست. و امیدوارم که همه بتونن از پس این مشکلات بر بیان، از جمله خودم. و اگر شما هم از پس همین کسی که این استوری گذاشتی بر نمیده، به درک مردم ایشالا که پسش بر بیان. بازی نکن با دل مردم. این چیه؟ R.I.P. الکسیس گیش که طول سگ. R.I.P. الکسیس نوشته که الکسیس انگلیسی نوشته شب قبلی به خاطر یک حادثه کار خیلی ترسناک و وحشتناک کشته شد، الکسیس تگزاس. لعنت بهت، لعنت. این خلاقانه
لعنت بهت. واقعا دهنت این چرا؟ آخه چرا؟ کشنش خدا رحمتشون کنه. چی ریپلای گرفتی؟ دوست دارم بدونم فراش دروغ گفت، گفتی این دروغ 13 من چی ریپلای گرفتی؟ لعنتی. هر کی هستی یه با هم یه همکاری داشته باشین خیلی خلاق. این بکر به نظر یک عادی میادش، کلوز فرند هم بوده این یکی. بله خیلی تصمیم سختی بود اما بالاخره تغییر جنسیت دادم. مشکلی با جنسیت قبلی نداشتم اما میخواستم این رو هم تست کنم. تست کردی؟ اگه راضی نبوده برو برمیگرد. آخه من چی بگم به شما؟ حالا اینو کلوز فرند گذاشته، اینم تو کلوز فرندش به دوستمون اسکرین شات گرفته فرستاده. اصلا یعنی چی؟ فقط کلوز فرند مثلا توش مثلا 50 تا دوستات، 20 تا، 10 تا دوستات به اونا اینو گفتی؟ بعد اونا چی گفتن؟ خیلی من دوستم بدونم. خدا رو شکر اینو کلوز فرند گذاشتی. این چیه؟ تصمیم گرفتم بالاخره عوضش کردم. با قبلی هم مشکل نداشتم، می‌خواستم اینو تستش کنم. مثلا خب من که پسرم، خب دوستان بدونم چه جوریه اونجوری که مثلا دخترش بدونم چه جوریه، تستش کنم. خوشن نه دورتم میچسبونم، یعنی چیز میکنم دیگه. آره اوکی دی. چی مینویسین؟ چی میذاری؟ بعدشم گفتی دروغ است. اونا اگه اونا نفهمیدن که داداش به نظرم قطع ارتباط کن با داداش یاره دیگه، ترجمه به دختری داداش قطع ارتباط کن به نظرم با اونا. اصلا اونا در حد این شوخی ها نیستن. به نظرم ارتباط رو قطع کن، خلاقیت هم بیشتر کنه سلام. به خدا اینو بخونم پشماتون میریزه، به خدا آخریش هم هستش، پشماتون میریزه، باورتون نمیشه. وای داشتم تو استخر خونمون شنا میکردم. این اولین مورد که میشه چوز کلاس و پوزش، چون تو خانومم هستن و هزینه هم دارن. تا اینجاش دروغ نیست. این میخواد یه استخر چوزکی داره، میخواد بگه من چون که یه خود دیدم این موجود اومد تو آب. کثافت. تو سن ترامپارس میشینی؟ این عکس مال آمریکاست. خدا رو شکر این آقایون خیرخواه اومدن و بردنش، وگرنه من چی کار میکردم با گریه؟ من دستشویی کردم در خلاق. کثافت. این اصلا نیاکن مال زونه. تو کدوم منطقه ایران از باغ وحش میان اونجاش نمیشه زو، نمیشه باغ وحش؟ تش ارم، تش کهریزک، زو. بعد این آقا نگاه با اون عینک با اون کلات مال ایرانه. تمساح توی چه؟ این چی گذاشتی؟ من فردا میخوام بنویسم اپریل فول. دروغ 13. به خدا شما همون ازدواجو بذار دورت بگردم، شما همون ازدواجو بذار بگو از سد یس نمیدونم چه، من مهاجرت کردم، من دارم میرم واسه همیشه. همین الان بذار به خدا همین. وای یعنی دو سه نفر میگن وای این چیه علاخ مثلا؟ آخه یه چیزی اینا فانی، این احمقانه، اینا خره، احمقانه است. این چیه؟ بذار فکر کنم. نه من عمرنی هم چیز نمیذاشتم داداش، مثلا اینا چیه؟ دستون درد این چیه؟ آخه اصلا اول سالی من اینجوری شاخ. آخه اینا چیا میذاریم برای اون یه دونه الیزیزا خیلی مازه داشتم مال فاطمه، منم خدای مازه خیلی چیز بود دیگه. ببین نکنه میانگین مثلا اگه 4000 نفر ریپلای کرده باشم 3000 نفرشون مبارک باشه گفتن و پشمای همه ریخت. حتی از فامیلای خودمون پیام داده. این چیه؟ خیلی به نظرم اتفاق عجیب بود، ولی خب بعد دوستامون میفهمیدن دیگه. اینم خیلی باحال بود. دم شما داد، دم دوستایی که اینا رو گرفتن گرم. بزن اونو، بزن بزن حالم بعد بزن که سن تمام خوری تازه خوب شده. بزن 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 هر چی گیرت میاد بزن، فقط دکمرم بسطش بزن، اون دکمرم بزن، اون دکمرم بزن که بتونی ویدیو جذابی بگیری. ایمانم دیگه فردا میاد میریم سراغ ویدیوهای جدید تسای می تک کنیم. خودتون نشون بدین، از سمت راست رد چین، از سمت چپ رد نشین، قربون شکل ماهتون مراقب خودتون باشین. ماچ. نه بابا ایمان.